جبار و پریچهره خواننده سین سیمی مؤسسه تحصیلات مهنه امون سیسه ده نواباد شهر پنجکن جماعت دهات لایق شهری می باشم. وطن جانه که در جانی من و توست، وطن نانه که در خانی من و توست، وطن آینه آبی زلال است، وطن پاکی وجدانی من و توست، وطن یک پاره نوری الهی است، شب افروز و شبستانی من و توست. وطن گفتن کم است ای جان وطن باش، وطن در شانه و شانی من و توست. وطن عشق است عشق یاری جانی است، وطن جانانه جانانی من و توست. وطن پیوسته پیکی راد مردی است، با پا ایستاده پیمانی من و توست. دل ای در دل ما میزند دل، وطن در خون شریانی من و توست. وطن گفتن کم است ای جان وطن باش، وطن در شانه و شانی من و توست. خجندم خجندم به تو من دل می بندم، جیهون از برت روان خورم شهری جوانان. باغی کمالی خجند ساز حسنی تو دوچند، تو خجندی بستانی باغ و رغ بستانی. هستی معوای وحدت ای فخری حلق ملت، خجندم خجندم به تو من دل می بندم، جیهون از برت روان خورم شهری جوانان. باغی کمالی خجند حوض حسنی تو دوچند، تو خجندی بستانی باغ و رغ بستانی. هستی معوای وحدت ای فخری حلق ملت، خجندم خجندم به تو من دل می بندم. دو موشکی گرسنه آب و دانه می کفتند، ناگاه از کنج خانه کتابک بیافتند. این کتابی افسانه بیا با هم بخوانیم، آخر چی خیل بخوانیم الف با را ندانیم. کتاب را به مشخانه کشاله کرده بردند، آنگاه با چنگل و کاردی تیز پاره کردند و خوردند. انا مهمانان آمدن مادر جان، اکنون در رفت بیاید دسترخوان را کشاید. عسل گیرید از جیوان سیب و انگور از یخدان، قند و مربا آرید خربوزه هم گذارید. من هم خورم از آنها در قطاری مهمانان. من بابای و ارمغان خواننده صنف چهاره مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی رقم 33 دهه نواباد شهر پنجکن ولایت سوخته. با همان دسته که شبها دراز چشم شهلاف کرده و از خواب ناز، الله گویم طفل را خوابانده تا سحرگاه باره اش جنبانده. با همان دسته که سویم آغوشت کلام بکشاده، با همان دسته که شادم بارها پاک کردی اشک چشمان مرا. گل آوردم به مهمانی که آورد گل فراوانی، مریزان برگ هایش را تو قدری گل اگر دانی. گل آوردم من از صحرا گل نورسته زیبا، ببین روی ورا بوی کن نمانی در پشیمانی. سراپا و عطر بهار است آن، پیام از بهار است آن. گذشت ایام دی آمد دمی گرم و گل افشانی. دلارا روی گل باشد غنیمت مثل گل باشد، غنیمت مثل گل آخر من و تو نیز میدانی. منم امروز گلگردان به هر در گل کنم مهمان، چه امید ثمر داری بکن گل را نگهبانی. گر بر فلکم دست بودی چو یزدان، برداشتم من این فلک را ز میان. و از نو فلک دیگر چنان ساختم که آزاده به کام دل رسیدی آسان. گر من ز می مغانم هستم، ور کافر و گر به بت پرستم هستم. هر تحفه به من گمان ندارد، من ز آن خودم چنان که هستم. یزدان چه گل وجود ما را آراست، دانست ز فعل ما چه خواهد برخاست. به حکمش نیست هیچ گناهی که مراست، پس سوختن قیامت از بهر چه خواست. ای جوهر جانم وطن، ای گوهر کانم وطن، امید و ارمانم وطن، داروی و درمانم وطن. ای تاجیکستانی بیکران،
ای سجدگاهی بیکران، مهر فراوان وطن، امید و ارمان وطن، داروی و درمان وطن، ای تاجیکستانی جهان، ای سجدگاهی بیکران.